دیگه پروژه قائل در نقش بدون سرنشین. جنگنده های مخفی ایران به عنوان یکی از موضوعات جذاب و بحث برانگیز در میان کارشناسان نظامی و علاقمندان به تجهیزات دفاعی همواره کانون توجه قرار داشته‌اند. در سالهای اخیر جمهوری اسلامی ایران با تلاش‌های گسترده در توسعه فناوری‌های بومی نظامی، جنگنده‌های مخفی و تجهیزات پیشرفته‌ای را معرفی کرده است. این جنگنده‌ها که به منظور تقویت توانمندی‌های دفاعی و تهاجمی ایران طراحی و تولید شده اند، نمادی از پیشرفت‌های فناورانه ایران در حوزه صنایع هوایی و نظامی به شمار می‌روند. موشک‌ها، بمب‌های نقطه زن و ابیونیک. با توجه به محدودیت‌های بین‌المللی و تحریم‌های گسترده‌ای که ایران در دهه‌های اخیر با آن مواجه بوده است، توسعه صنایع نظامی بومی به یکی از اولویت‌های استراتژیک کشور تبدیل شده است. یکی از مهمترین جنبه‌های این تلاش تولید جنگنده‌های بومی با قابلیت‌های پنهانکاری است. این نوع جنگنده‌ها که به طور خاص برای کاهش اثر راداری و افزایش توانمندی در مقابله با سامانه‌های پیشرفته پدافند هوایی طراحی می‌شوند و می توانند به عنوان یک نیروی استراتژیک در دکترین نظامی ایران ایفای نقش کنند. از دهه 1980 میلادی و پس از پایان جنگ ایران و عراق نیاز به یک نیروی هوایی مدرن و مستقل پیش از پیش احساس شد. در آن زمان نیروی هوایی ایران به شدت به تجهیزات وارداتی از جمله جنگنده‌های آمریکایی مانند F5, F4 و F14 وابسته بود. با وقوع انقلاب اسلامی و تحریم‌های تسلیحاتی غرب، ایران مجبور شد به سمت توسعه فناوری‌های بومی حرکت کند. این تلاش‌ها در نهایت به طراحی و تولید نمونه‌های اولیه جنگنده‌های بومی و مخفی منجر شد. یکی از معروفترین پروژه‌های جنگنده مخفی ایران جنگنده قاهر 313 است که برای اولین بار در سال 2013 رونمایی شد. این جنگنده به عنوان یکی از محصولات بومی صنایع هوایی ایران طراحی شده و به دلیل ظاهر منحصر به فرد و طراحی خاص بدنه توجه بسیاری از کارشناسان را به خود جلب کرد. قاهر 313 با بهره‌گیری از فناوری‌های پنهانکاری برای مقابله با تهدیدات هوایی مدرن و انجام عملیات‌های تهاجمی در عمق خاک دشمن طراحی شده است. طراحی آیرودینامیکی و سطح بدنه این جنگنده به گونه‌ای است که اثر راداری آن را به حداقل می‌رساند. همچنین استفاده از مواد کامپوزیتی و فناوری‌های جذب امواج راداری از جمله ویژگی‌هایی است که آن را در رده جنگنده‌های مدرن جهان قرار می‌دهد. هر آنچه که آنها تحریم کردند بهترین هاشو ما ساختیم و این هم یکی از نمونه‌هاش. در عین حال قاهر 313 همچنان با چالش‌هایی روبرو بوده است. برخی کارشناسان بین‌المللی معتقدند که این جنگنده در مرحله آزمایشی قرار دارد و هنوز به تولید انبوه نرسیده است. با این وجود این پروژه نشان دهنده توانمندی ایران در طراحی و تولید جنگنده‌هایی با ویژگی‌های پنهانکاری است. یکی از ویژگی‌های کلیدی جنگنده‌های مخفی توانایی آنها در کاهش شناسایی توسط رادارهای دشمن است. این ویژگی که به عنوان فناوری پنهانکاری شناخته می‌شود شامل مجموعه‌ای از طراحی‌ها و فناوری‌ها است که برای کاهش بازتاب امواج راداری، کاهش نویز صوتی و حرارتی و افزایش احتمال موفقیت در عملیات‌های تهاجمی به کار گرفته می‌شود. در هر بار پرواز یا 2 بار پرواز باید این قطعه عوض بشه. جنگنده‌های مخفی ایران از جمله قاهر 313 از طراحی بدنه‌ای بهره می‌برند که زوایای خاصی دارد تا بازتاب امواج راداری به حداقل برسد. همچنین استفاده از مواد جذب کننده امواج راداری در ساخت این جنگنده ها توانمندی آنها را در مقابله با سامانه‌های پدافندی پیشرفته افزایش می‌دهد.
علاوه بر این موتورهای این جنگنده ها به گونه‌ای طراحی شده اند که خروجی حرارتی آنها کاهش یافته و ردیابی آنها توسط سامانه‌های حرارتی دشمن دشوارتر شود. یکی دیگر از پروژه‌های مهم ایران در حوزه جنگنده‌های بومی جنگنده کوثر است. این هواپیما در سال 2018 رونمایی شد و به عنوان یک جنگنده آموزشی و تهاجمی طراحی شده است. کوثر از سیستم‌های پیشرفته مانند اویونیک تمام دیجیتال، رادار چند منظوره و کابین شیشه‌ای بهره می‌برد. کنیم که این حوزه رو به بخش غیر نظامی هم سوق بدیم، چون میدونیم اگرچه جنگنده کوثر به طور مستقیم به عنوان یک هواپیمای مخفی شناخته نمی شود، اما این پروژه نشان دهنده توانایی ایران در توسعه فناوری‌های پیشرفته نظامی است که می تواند در آینده در طراحی جنگنده‌های پنهانکار مورد استفاده قرار گیرد. جنگنده‌های مخفی ایران برای انجام حجم گسترده‌ای از مأموریت‌ها طراحی شده‌اند که شامل عملیات‌های هوایی، تهاجم به اهداف زمینی و مقابله با تهدیدات دریایی است. این جنگنده‌ها با بهره‌گیری از فناوری‌های پیشرفته و طراحی بومی توانایی انجام مأموریت‌های پیچیده را دارند. اگرچه جنگنده‌های مخفی ایران نشان دهنده پیشرفت‌های چشمگیر در حوزه فناوری‌های نظامی هستند، اما همچنان با چالش‌ها و محدودیت‌های روبرو هستند. یکی از این چالش‌ها محدودیت در تأمین قطعات پیشرفته و فناوری‌های حیاتی به دلیل تحریم‌های بین‌المللی است. همچنین تولید انبوه و عملیاتی کردن این جنگنده‌ها نیازمند سرمایه‌گذاری زیاد و زیرساخت‌های صنعتی پیشرفته است که ممکن است در کوتاه مدت چالش برانگیز باشد. با توجه به اهمیت استراتژیک جنگنده‌های پنهانکار در دکترین نظامی مدرن، به نظر می‌رسد که ایران در آینده به توسعه و بهبود این جنگنده‌ها ادامه خواهد داد. پروژه‌های مانند قاهر 313، کوثر و دیگر جنگنده‌های بومی نشان دهنده تعهد ایران به توسعه فناوری‌های پیشرفته و کاهش وابستگی به واردات تسلیحات خارجی است. جنگنده‌های مخفی ایران به عنوان نمادی از تلاش‌های بومی در حوزه صنایع نظامی نشان دهنده توانمندی‌ها و چالش‌های کشور در این حوزه است. این جنگنده‌ها با بهره‌گیری از فناوری‌های پیشرفته پنهانکاری و طراحی بومی می‌توانند نقش مهمی در استراتژی‌های نظامی ایران ایفا کنند. با وجود چالش‌ها، پیشرفت‌های مداوم در این حوزه نشان دهنده توانایی ایران در مواجهه با محدودیت‌ها و تحریم‌های بین‌المللی است. در نهایت جنگنده‌های مخفی ایران نه تنها یک ابزار دفاعی، بلکه نمادی از توانمندی‌های فناورانه کشور هستند که می توانند در آینده نقشی کلیدی در معادلات نظامی منطقه‌ای و جهانی داشته باشند. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.